سلام دوستان، خوش اومدید به کانال خودتون تخم مرغ. امروز میخوایم بریم غذاهای قزوینی رو بشناسیم. قبل از که بریم لایک و ساب فراموش نشه. موادش: کای گوشت راسته گوسفند یا گاو، پیاز داغ، خلال بادام، خلال پسته، خلال پوست پرتقال و زرشکه، دم کباب یا قیمه آبدار. موادش: گوشت قیمه، ترجن گوسفندی، پیاز، رپه، رب گوجه فرنگی، سیب زمینی، پودر دارچین، لیمو عمانی، نمک، فلفل، زردچوبه، تخم گیشنیز، پیاز داغ، زعفران و روغنه. خوراک گل کبر: موادش: کاپاریس، کبر یا خاویار گیاهی، پیاز، حبه سیر، تخم مرغ، روغن، نمک، فلفل، زردچوبه و ادویه دلخواه. شیرین پلو قزوینی: موادش: برنج، پیاز، روغن، گوشت قیمه‌ای، نمک، فلفل، زردچوبه، زعفران، زرشک، خلال بادام، خلال پسته، مخلوط شکر و آب، گلاب و کرز. بادمجان پلو قزوینی: موادش: برنج، بادمجان، پیاز، حبه سیر، گوشت چرخ کرده، گوجه فرنگی، رب گوجه فرنگی، روغن، نمک، ادویه پلویی و زردچوبه. انار پلو قزوینی: موادش: برنج، دانه انار، خلال پسته، گیشنیز تازه، تخم گیشنیز، زردچوبه، کشمش پلویی، زعفران، نمک، فلفل و روغن یا کرز. حلیم قزوینی: موادش: مغز ران بی استخوان، گندم، پیاز، کره، آب، نمک و دارچینه. آش آلو یا رشته: موادش: رپه، برنج، تره جعفری، اسفناج، نعنا، آلو خشک یا آلو تازه، پیاز، نعنا داغ برای تزیین، نمک، فلفل، زیره، روغن، شکر یا آب لیمو هم اختیاریه. آشپزی قزوینی: موادش: برنج، نخود، سبزی آش، سیر داغ، پیاز داغ، نعنا داغ، پودر آویشن، آب گوشت، آب قلم، پودر نمک، فلفل سیاه و زردچوبه است. شماش پیازو: موادش: گوشت ریش، پیاز داغ، دارچین، نمک، فلفل، انواع حبوبات ماش، لوبیا قرمز، عدس، لوبیا چشم بلبلی. آش ترشی علموت: موادش: نخود، لوبیا، عدس، سبزی آش، سیر داغ، پیاز داغ، آرد، نمک، فلفل، زردچوبه، سرکه و زرشکه. آش امام قزوین: موادش: برنج، گوشت گوسفندی، آب گوشت، پیاز داغ، ماش، بلغور، عدس، لوبیا چشم بلبلی، لوبیا قرمز، فلفل سبز، دارچین، روغن، نمک، فلفل و زردچوبه است. کله جوش قزوینی: موادش: برنج، رپه، پیاز، پودر گردو، کشک، نمک و نعنا خشکه. جوجه بروستود: موادش: ران مرغ، فلفل سیاه، آرد، پودر سیر، پاپریکا، فلفل سیاه، ادویه مرغ، تخم مرغ، آب، نمک، روغن و سس برای سرو. شیرین: موادش: شکر، آب، جوهر لیمو، گلوکوز، زعفران و گلابه. دیماج یا دیماج: موادش: نان لواش خشک قزوینی، سبزی خرد شده، پنیر کهنه یا پنیر کوزه محلی، خیار، گردو، پیاز داغ و زردچوبه است. مشکوفی: موادش: نشاسته گل، شیر پرشرط، شکر، آب سرد، گلاب، کره، زعفران و وانیله. دوستان مرسی تا اینجا همراه بودید. لایک و ساب فراموش نشه. کامنت هم بذارید. دوستتون داریم. تا ویدیو بعدی بدرود.